حالا با سوت آقای علی بای نیمه اول دیدار این دو تیم آغاز شد. در نیمه اول گشمی پوشان شمس آذر از سمت راست به چپ تصویر میزنن و سفید پوشان مروان انزلی از سمت چپ به راست تصویر و توپ اول رو میگیره علیرضا جعفرپور. بازیکن شماره 23 تیم شمس آذر میخواد از اون پرتاب‌های بلند خودش رو انجام بده. در سال بلند درون محوطه جریمه ضربه سر اول زده، موقعیت برای شمس آذر، پاپی و توپش برخورد کرد به خط دفاعی و حالا موقعیت و توی دروازه. گل برای شمس آذر، گل برای شمس آذر. محمد پاپی در همین ابتدای بازی نتیجه رو 1-0 میکنه. چه اشتباهی رو انجام دادن اونجا خط دفاعی ملوان و اینگونه خوشحالی میکنن شمس آذری های حاضر در ورزشگاه. محمد پاپی در همین ابتدای کار برخورد کرد به خط دفاعی و در ادامه ضربه سری که از زاویه بسته درون دروازه ملوان قرار گرفت تا نتیجه 1-0 شد. یک دست اونجا کار گره خورده بود و در نهایت توپ رو گرفت سرلک. باز هم بازیکنان ملوان درون محوطه جریمه و عجب سیوی رو انجام داد اونجا جعفرپور، هرچند اعلام آفساید شده بود. شمس آذری ها از این ضربه کرنر ارسال بلند آزاد مرش درون محوطه جریمه، موقعیت هست برای این تیم. چجوری گل نکرد این توپ رو؟ سری ضربه خطا رو زدن از اینکه این محوطه جریمه، موقعیت هست برای تیم ملوان و شوتی که زد اونجا محمد رضا سلیمانی. این چهره با اختلاف اندک از بالای دروازه شمس آذر به اوت رفت، حرکت میکنه با سرعت بالا، با عقب کار میکنه. موقعیت هست برای این تیم. قاضی‌پور با عقب کار میکنه، عمری منطقه بازی رو عوض میکنه. مجید ایدی اشتباه کرد اونجا، باز هم باز کنه این با شوت سنگینی که زدن اونجا و توپ زوزه کشان از بالای دروازه به اوت رفت. این چهره مجید ایدی چه شوتی رو زد. ارسال بلند پشت محوطه جریمه، چه موقعیتی هست برای تیم شمس آذر رو ضربه‌ای که محمد پاپی میزنه با اختلاف به اوت میره. موقعیتایی که یکی پس از دیگری برای شمس آذر از دست میره. موقعیت هست برای تیم ملوان، عجب موقعیتی در محوطه جریمه و شوت سنگینی که زدن و با اختلاف اندک تو بوت رفت. و حالا با سوت آقای علی بای